بسیار درود و عرض احترامات هموطنان عزیز. امیدوارم که یک و یک شما خوب، صحت، سلامت و سربلند هم باشین. کمی فرصت هست، یعنی نمیخوایم، شخصا من نمیخوام این فرصت بیهوده گذرانم و کمی معلومات هم باشه در شما پیشنهاد کنم. آیا شما میتونین قبول کنین و آیا شما میتونین که رد کنین. البته این سخنهای من برای پس زدن کسی و اغوا انداختن کسی گویم که در عزت نفسی کسی رسیدنی نیست. تنها معلومات است و تنها فکر هست. شما میتونین رد کنین، شما میتونین قبول کنین. دیکتاتور کی را میتوانیم گفت؟ یعنی که ما هممون یک گوی ما امام علی دیکتاتور میگیم و آیا ما میدونیم که دیکتاتور چیست و معنای دیکتاتور چیست اصلا و چرا ما این کلمه را استفاده میبریم؟ دیکتاتور گفتگی گپ در خودی بگیم که امام علی و تا کجا ما معنای را میدونیم خدمت که ما میتونیم که در این مفهوم دیکتاتور بسیار کلی چیز مثال بیاریم، کلی چیز مثال بیاریم، خصوصا پدر، مادر، اکا، اپا، امکی، نمیدونم. اگر بریم دینی بگیریم، دین، مذهب و کلگی اینها، یعنی که اگر ما نظر دیکتاتور را گیریم، این چیز دیکتاتور هست. یعنی یگان چیزی نیست که در این دنیا بگیم که دیکتاتور نباشه. البته ما این چیزا تنها یک جدا استفاده میبریم در حالتی که یک آدم ده، اما باید ما مفهومی را بدونیم که یعنی معنای این دیکتاتور چی است. معنای این دیکتاتور انسانی که همون فکر خدا و عقیده خدا و همون خواهش خدا بالای سر کسی دیگر دیکتات میکنه. مثال میگیریم در کودکی ما پدرای ما دیکتاتور میشوند، مادرای ما دیکتاتور میشوند بالای سر ما. برای چی؟ برای اینکه ما نه آنقدر فهمیش از زندگی داریم و پدر مادر ما بالای سر ما دیکتات میکنن. این توغری است، اینا توغری است، اینا را بکه، اینا نکه، او دانادرو، لوی دانادرو، بیرون نبرو، خونه بدرو، خونه دانشی جزیر میکنی، بیرون برو، پیش مهمون دانشی و غیره و غیره و غیره کارهایی که هست بالای سر ما دیکتات میکنه. ما آزاد میتونیم در این مفهوم اگر که بیاییم در این فکر بیاییم که دیکتاتور یعنی معنوش انسانی که عقیده خدا، فکر خدا بالای سر تو نویزد میکنه و تو باید به خواهش او زندگی کنی. یعنی اولین دیکتاتور در حیات ما میشود پدر مادر. боли демократтар мома қати бобо мешавад, яъне ҳимоягари мо мешавад. ҳамон гудакай чӣ намекунад, хаймон гудакай биброя, хаймон гудакай, хаймон гудакай, яъне ин ҳимоягари мо мешавад. падар боби қати мома адвокати зиндагии мо мешавад ва но при этом ҳама адвокат ҳам боз диктоват карда места баъзе чизора. но жёстки диктатор дар ҳаёти мо, дар кӯдаки мо падар ва модар мешавад. барои чӣ? барои моро меомӯзад. و امروز بگیم که همون چیزی که امام علی میخواهد جستکا بگیره و با آموزه مسئله های که ما باید با خواهش او، یعنی با عقیده او، با تفکر او، با مفکوره او ما باید زندگی کنیم. یعنی همین خیلی بالای سری ما امام علی رحمان داره، همون مثل هم پدر مادر ما بارین او داند روی جند روی جنه را مثال گیریم این چیزا را بالای سر ما دیکتواد. یعنی خواهش امام علی قطعی باید ما زندگی کنیم. یعنی در خوردی ما خواهش پدر مادر قطعی باید زندگی کنیم. انا و خودی ما دیکتاتور هستیم هر یک تمام. شاید گوییم که نه، البته که ما هستیم هر یک تمام دیکتاتور هستیم.
هر یک تمون عقیده دیکتاتوری داریم و دیکتاتور هم هستیم، خصوصا بچه ها حتی که زن ها دختر ها هم بالای سر دودراشون خواهراشون ایره بکی ایره نکه یعنی که همین از خوردی ما با یک دیگری ما دیکتات میکنیم. کدام در بالای کدام زور هست اون انسان کوشش میکنه که چیکار کنه، دیکتات کنه او را و با خواهشی او باید آدمای نازور زندگی کنه. برای همو این یک در جامعه ما یک چیزی عادی هست. واقعا اگر بگیریم یگان بمب گفتنی چیز نیست. دیکتاتور در عموما در عقیده زندگی بگیم ما یعنی یک چیزی نرمال هست و تنها مایره فقط وقتی که بالای سر ما آمد ما او چیزا بگیم چی میکنیم، تو بالای ما دیکتات کردی، تو ظلم کردی، تو غیر کار کردی، باز بگیم همون استریکا بگیم یا نمیدونم چیز بگم هم خیلی یک استریکا میبرداریم. در اصل ما خودمون هم دیکتاتور هستیم. اگر عادی ترین بگیریم یعنی در اصل خودی من تا هم دیکتاتور هستیم. یعنی مثال ما میخواهیم اپای ما با خواهش ما زندگی کنه، خودی همی جوانو ما میخواهیم خواهر ما با خواهش ما زندگی کنه. یعنی همین چیز از کجا پیدا میشه و دیکتاتوره، خصوصا همین فکرهای دیکتاتوری باید ما را مغزش بیابیم که مغز همین دیکتاتور از کجا پیدا میشه. یعنی چیست که ما را در دیکتاتور بگیم میبره و چرا مثال مردم اروپا یا نمیدونم یا مردم دیگر جور اگر نگاه کنیم عموما بگیم در وجود اونا دیکتاتور نیست. مثال خصوصا روسیه در این خطون گشتگی هستین. مثال دختر که 17-18 شد خودش اختیار داره کدام بچه قطعی شناس شوه گپ زنه بگیم قطعی اویله کنه بروه، یعنی او اختیار داره و اما چرا این چیز اختیار نداره. مثال ما را دیکتاتور میکردگی این من فکر کنم خفه نمیشه اگر راست شا گفتن در کار است، این دینی است. یعنی مفکوره دینی ما است که از خوردی ما را همین خیلی بگیم که همون زینه با زینه بگیم که تربیه کرده همین دیکتاتوری را در چیزی ما کوریده میویه و بگیم که تو همون کلان کشیدیم چند قدر کلان شدیم رشک. همین دیکتاتور یک رشک گفتنی چیز است. اگر با چیزی عادیش بگیریم رونست میگن که رشک، یعنی هیچ وقت نمیخوایی که یک آدم از تو پیش باشه یا آدم از تو بالا باشه و یعنی که نمی یک رشک هستی دیکتاتوره، یکون چیزی زیادی نیست. فقط در حالتی که همون رشک امکان در دستی تو که رسید و تو را بیشتر استفاده میبری از بس که تو در دستت امکان داری. آدمی که امکان نداره نالش میکنه، بعد میگه بالای سر من را کرد او را کرد یا که دیگر کار کرد و فلان کار کرد. مثال میگیریم عادی ترین چیز خودی در همه اقلیت های کم در تاجیکستان حق ندادن، این دیکتاتور از طرفی بگیم اقلیت های زیاد میشود، اما ما ایرا بگیم که دیکتاتور نمینامیم، ما ایرا نرمال حالت مینامیم، میگیم این نرمال هست، شما حق ندارین از بس که شما کمین، شما میتونین بخیزین برین که جای برین. یعنی این کلمه را آشکار بگیم که این حال در فیسبوک در من بسیار این آدما این کلمه را می نویسه کدام میده که تاجیکستان معقول نیست، شما میتونین ببرویم برین گرم شد کمتر باشید.
شما برآمده روید، یعنی نبستین در اینجا. این دیکتاتور است، این رشک است. وقتی که یک انسان تو نمیخواهی از تو بالا بروه، این رشک است و انا همین رشک این دیکتاتور هست. همین رشک دیکتاتور است. ما فقط این چیزا بگیم نه اونقدر درک میکنیم یا نمیدونم نه اونقدر بها میتیم این چیزا. همین رشک خودش دیکتاتور هست. مثال میگیریم یک دختر قطعی اگر قطعی ما گپ زنه، اما در عقیده ما اجازت نیست خواهر ما قطعی کدام گپ زنه. ما قبم کلش هم میگیرم میکشم میزنم ایتا میکنم. یکی در کوچه خودمون میبرویم دوی ما برای خودمون یک دختر میکنیم. وقتی ما میدونیم همین چیز ممکن نیست در عقیده ما خواهر ما ده، اما ما در کوچه میبرویم دختر میکنیم. ما فکر نمیکنیم که همین زپرتی که ما عقیده ای که داریم در دیگر اویله ها هم هست، یعنی خواهر کس قطعی گپ زدن هم ممکن نیست. اما ما خود مونده همون زپرت ها را میشکنیم، اجازت میتیم و او آدمی که قوش از ما پست است ما را در بالاش همین زپرت مجبوری بر میکنیم. این همی چیز دیکتاتور هست. یعنی هر یک تایمو در آیله دیکتاتور هستیم. میفهمین؟ یعنی این همی امام علی رحمان امروز میدونه این همی قانون ها را پایمال کردن این جنایت است. این قانون ها را پایمال کردن جنایت بدنش در بالای تو سخت بگیم که پایبند میکنه، اما خودش همین قانون ها را پایمال کرده رفتن میگیره. میدونین برای چی؟ برای اینکه او خودش میدونه که یعنی از او بالاتر از او زورتر نیست. و ما در اویلم عیناً همی هستیم. مثال ما از ما زورتر در اویله نیست و اگر خواهرمون اوتا مونده گپ زنه یگان چی شوه که اکه مرا نمونده استوده است، مثال عادی تر توی رفتن ما خودمون هم خیلی بدیم. من خودم شخصا امروز من همون چیزا را خودم تحلیل میکنم میبرم. توی رفتن برای اپای ما برای خواهر من زپرت بود. من تو را داو جا بینم که همه بینم و چی کارت میکنم، لیکن من خودم همونجا برای دختر میرفتم. یعنی یکون دختر قطعی گپ زنم، یکون دختر را دیویژنی کنم در جوانی. پرستوید کنین یعنی نیست از او زور انسانی که از من زور انسانی که در او خونه گپ زنم. من ده منظورم دیکتاوت میکنم اپا و خواهرم ده. اگر اپا و خواهرم اوتم ده بگه که این مورا نمیمونه خودش میره و توی بگه اوتای من همی دیکتاتوره را در مفکورش داره میگرده خیلی بچه هیچی نمیکنه، یک شما ده ممکن نیست. این نرمال دیکتاتور است. یعنی که تقسیم کردن. امروز ما تاجیکستان در دست امام علی یعنی اولاداش نزدیکاش تقسیم است کو و ما این چیزا برای خودمون یک چیزی نمیدونم واو میبینیم که چرا امام علی این کارا کرده ایستاده است، اما ما در اویله معمولی همین کارا میکنیم. روز یگان مشکلی نداره. این چیز برای ما نرمال هست، واو نیست. همین چیزا میگن که این دیکتاتور هست. اولین چیزی که ما را دیکتاتور میکنه، ما در خوردی در دیگر تاجیکستان گفتیم که پا الف بیت سه میخوندیم. اولین چیزی که ما را دیکتاتور میکنه همین عقیده دینی ما است. یعنی در عقیده دینی ما کلی چیز زپرت است. این زپرت اون زپرت اون زپرت این زپرت این زپرت از خوردی در سر ما میزنن که زپرت است زپرت است زپرت است. یعنی تو باید نگاه کنی، تو جواب میدی، تو اتویچت میکنی. در قیامت نمیدونم برای دختر 7 مرد جواب میده و تاش و چش اکش دودر شوش خواهرش اپش خالش. یعنی که این همه چیزا همه اتوماتیک را بگیم که در حیات یک انسان دیگر زپرتمانی را سر میکنه. یعنی تو زپرت میمونی در حیات انسان ها.
اما ایره چیست در کلای خدا میزنی که خداوندی را گفتگی است. من گویا که فرمان خداوند گویا که من فرمان خداوند بجا آورده ایستادم. گویا که من فرمان خداوند بجا آورده ایستادم، اما من در بالای بگیم خانگیمون ظلم کرده ایستادم، یا نمیدونم حق خواهرم پایمال کرده ایستادم، یا حق اپم پایمال کرده ایستادم. او انسان از تمام زندگی انسانی بگیم تمام حقش پایمال کرده، این چیز نرمال است و نمی خیل ما خدامون کارا مونده بهای نرمال میتیم برای حق دیگرو را، برای اون که ما زوره و برای خودمون روایت مونه میابه با همون تکزوری. وقتی یک انسان دیگه تکزوری کنه در بالای سری ما او را برداشت کرده نمیتونیم. میگیم خیلی میخیزه او دیکتاتور است، او ما را حق ما خورد، حق ما نداد، حق ما پایمال کرد و فرزندار میشیم همین ستیلی که داشتیم همین دیگر باز در اینجا ریموند رفتیم، یعنی همین ستیل در حق فرزندامون سر میشه. یعنی ما از ریاجدان دیکتاتور میشیم و دیکتاتور میمریم خودمون. هیچ وقت نه که همون دیکتاتوری خودمون رو نمیبینیم. ما دیده نمیتونیم خودمون که ما واقعی ما دیکتاتور هستیم. واقعی ما دیکتاتور هستیم هر یک تمام، بله هستیم. یکی از خودمون دیده نمیتونیم، متاسفانه ما متاسفانه دیده نمیتونیم. اگر ما بگیم که امام علی دیکتاتور شید، نه، امام علی دیکتاتور تولد شدگی بود. رنگی من تو دیکتاتور تولد شد، دیکتاتور تربیه شد، دیکتاتور کلان شد، تنبول در خونه اپا خواهر داشت و غیره ها داشت. در کوچه ما را دیکتاتور میکنه، در کوچه میبرو نو بناموسه، نو خواهرش از اپریت مونده نمیتونه، اینا اپاش پیش راش گرفته نمیتونه، اپاش نوجا توی رفتسته، اینا جایی رفتسته. خاطری که در کوچه ترای گپ نزنن، تو میای در خونه کلتک همه گیری گفت که هم گپا مایدک بوده که در دم میرای اپاد میستی نمیرای تیجو نمیرای در کوچه مرا بچه ها گپ میزنن که اکا اپاد دایی گپا نمیگوی. نو پریتم همین چیز است. ترا وزبوجداد میکنن، یعنی که همون دیکتاتوراتا در ونوتری. بعد از اون ما خفه میشیم از دیگر انسان اگر در حق ما کار کنن. اما ما باید لگیش نباید فکر کنیم، نرمال فکر کنیم این چیزا در بولوش است که جا شده امام علی رحمان چرا این کار میکنه یا در جای امام علی رحمان دیگر میبود. بیاین میگردیم قفمون رو نظر میکنیم. 28 دولت عربی، 28 دولت عربی، خب 5 دولت آسیای میانه، اون طرفش افغانستانش خطی 6، ایرانش 7 دولت ها دیگه، پاکستانش 8 دولت. هیچ میگرده میم خیلی در مرکز روسیه مثال داغستان، چچن، مرحمت کدام اینا بگیم که همون خاراکترشون از یک دیگریش فرق میکنه. سامالو بینو کدومیش برای مرا پیدا که یک تشه خاراکترش از دیگریش فرق کنه که بگوی که اینه انسان دیگر خیلی است یا اینه انسان دیگر خیلی است، یک تشه به من نشون بده. کل اگیش استیلش یک است. همین تقفو تا نگاه که این طرف تا نگاه که کل اگیش استیلش یک است. برای چی؟ برای که اینا را همون بگیم از همون نول حال او در شکم او چشه اگر بدونه که او تشکی بچه میشود همین خیلی تربیهش میکنه فرزنده که
خدا خواه پالوان خودم دیگر نمی گفت که هم گفت نمی نر تربیه میکنه میره. اولین روزی تولد میشه مولی هی چرا نمیفهمه تمامی ها دویقی گوشمون کو اقرات که اما کشه اقرات که جنگ که نیره یعنی که ما رو همون مایده همون اولی این چیزی که میشنویم نمیدونم بگو دختر تا فلان میکنم بگو اما کشه بگو دختر تا فلان میکنم اما کشه بگو بلبل ما خورده بگو یعنی که همین چیز قطعی ما را که آزی ما بعضان حالت حیران میشیم که چرا مردم توجیکی ما این خیلی اقارت میکنن در یعنی اقارت برای او نورمال است ولی اوتا گفتن کلمه را نمیدونه اوچا گفتن کلمه را نمیدونه ولی این کلمه ای که بیشو منظرت میگم گفتن کلمه را گودک میدونه وقتی که اگر او گودک یک گپی بد گپ زنه پدر مادر گنده خرسن میشود انا بول شاه بگو اینایشم بگو اما کی دیگر تن بگو اوشم بگو فلانیشم بگو اقارت که ایشم اقارت که خولش بگو دختر تا بگو او گلک همو گیز کده از خوردیش دهنش ویران میکنیم کلان شما باید میگیم که بچه هم اقارت نکه ای بای اون چیزی که او انسان اولین کلمه در زبان آوردش اوتا اوچا نمیدونم این کلمه نیست اولین کلمه ای که در زبان آوردگی است گودکای ما من میدونم او را کلمه میگم است اینه می کلمه خطی یعنی که ما از خوردی گودک شخشخه میکنیم که امکیش دا زوری کنه امش دا زوری کنه خولش دا زوری کنه نمیدونم انا اگر اپش باشه اگر از او گلک کلانتر اپش باشه چیکار میکنیم بزا اپشه بزا بشی بگو اپشه یعنی که از گودکی ولی هیچ چی را نمیفهمه در دنیا چی گپ است اما بگیم زپرت موندن اپش هم میدونه که چی باید زپرت مونه و این چیز برای ما نرمال است اما بعد ما خودمون حیران میشیم که از کجای دیکتاتور پیدا میشود در ما چرا در ما دیکتاتور داریم چی با دولت های ما در دیکتاتور میشود یعنی دیکتاتور را ما تولد میکنیم ولی در شکمی اوچش سر میکنیم او گودک بگیم دیکتاتور کردن و کلان میشود تمامی حیات او را ما در خودش زپرد میمانیم و با او را اجازت میتیم که او اپا و خواهرش در زپرد مانه دودرش در زپرد مانه میفهمی؟ و ما بیشتر حق کشش میکنیم و گودک یاد میتیم که یعنی که تو گلاونی در اینجا باید خواهشی تو شود یعنی در او گودک از مایدکی ما نمیفهمونیم که ای بچم یعنی دیگر انسان هم حق داره تا حق نداری حقی او را پایمال کردن ده اون حقی او است یعنی ما این چیزا را یاد نمیتیم و بعدا ما حیران میشیم که چرا امام علی رحمان حقی 10 میلیون پایمال میکنه میفهمید؟ بعد ما حیران میشیم در اینجا میشنیم سین یک دیگر میگیم که چه امام علی 10 میلیون حقش پایمال میکنه برادرم و چرا خودت در خونتون حقی 4-5 کس پایمال میکردی با نداشتن هیچ قدرت قوت هیچ چیچنی همونونی گندم میخوردی قطعی همون شکرها میخوردی در یک طبق با حق همون اطرافیات پایمال میکردی خواهر تا اپت تا دودر تا پایمال گویا که تو
правильно мефаҳмидаги биди дунёра. Яъне ҳеҷ вақт ҳақ намедодӣ ки ӯ гудак як бор худаш фикр кунад ки беш чизе дав дар кор аст. Яъне то ӯ кӯдак самостоятельно шидана бигем тамоми ҳаққи ӯ зери по мешида аз тарафи худат. бародарам, чаро ин чиза ту нормал медонистӣ ва имрӯз кори Эмомалира ту нормал медонӣ? яъне ин чиза аз нормал берун аст. барои ҳамон диктатор гуфтани чиз як рашк аст. диктатор дар табиати мо ҳаст. моро ҳамин ақидада калон мекардагӣ бигем хафа нашен дини мо ҳаст. яъне дини мо ҳаст, яъне ки моро ҳамин хел бигем ки ҳамин хел запретода учит мекуна калон кардана ва мо боша сарбаландона бигем ира истифода мебарем. вақте ки мо дар ин чиз омӯхта шидагӣ ҳастем, фурсат ки дар дастмон калонтар омад, боз калонтар яъне дигарода боз диктоват мекунем. бибинед оддитарин чиз ӯ рӯзо асфалт рехтиста будан наздики хонаи мара як кас команда карда истодааст. як кас гап зада истодааст, фалон ки ики дигар кор ки дар Полша ӯро номша кировник мегӯянд, яъне ки управляющий, яъне ки управлят мекардагӣ. як 20 нафар 15 нафар 20 нафар кор кардистанд. ҳисоб накардам, хулас аз 10 кас зиёд кор кардистанд. аз 10 зиёд, аз 20 камтар шояд кор кардистанд. яъне тракторист, равнят мекардагӣ, лавои раҳа мекардагӣ, биромадагӣ шайхе ҷобаҷо мекардагӣ инсонҳо кор карда истоданд. як кас мега ки инайра бика ягон инсон дар ҳамун ҷа ку гап назадестай, яъне ки гап намезана. ягон инсон мега ӯра биги, ира биги, трактора биё, ира бар, уша биёр, инаиша бимон, камаза пешайка ҳай мекуна, бест места, брез мереза. ана ки шумо тасаввур кунед диктатурии моро ман як чанд исботча карда будам. дар Тоҷикистон хона сохтана сар мекунӣ, як одам хона мекуна. дар зиндагиш ҳаётиш дам ӯ инсон дар сохтмони чӣ намефаҳмам. ягон одаме нест ки аз пешет бигзарав ва барои ти як насиҳат накуна. агар ҳамун насиҳатгар фурсат дошта боша ки тира командоват куна, ӯ ҳамун хоҳиши хича дар хонаи ти мия мегзарона ки ти хоната инайтари бисоз. азбас ки ӯ тира дигар командоват карда наметона, не ки пешниҳод мекуна. як ҳамсинфам хона кардеста буд, ҳамун дахай рафтиам криша задеста ёрдам додеста. инами гузаштаги одам инай тахтара исмон мега. агари корот ҷав тахта дар киҷо места. просто биё хай бигӯ бале монда набоша, барака ба касб кортон, бигзар бира. инай тахтара камтар истармон мега, анам хел беста. уш мерава дигариш меяку мега, истармон. ҳар як инсон ҳамун зрени чашмиш киҷоира мебина, ҳамун инсон мея ба тия чӣ ёд мета. не ки мега хай хонат хуб аста, ҳамин иҷаша долон карди, ҳамун ҷои долона хона мекарди соз мешид. бош мея мега ки ҳамин дари хоната меҳмонхоната ай тараф мемонди соз мешид. бош мея мега ки ҳамин тирза ҳамин якта мемонди дита дар кор набуд, ба фикрам соз меша. ӯ як тайдгаш мея мега и меҳмонхонат калон аёли меҳмон мея худо хоҳ оянда маърака мекунӣ, дар ҳамин як сета тирза мемонди соз мешидам, рӯшантар мешид, ҳам ош пош ягон чӣ шава ойно қатӣ бигем одамо падават мекарданд. хулас ҳар инсон ку вкуси хича предлагат кардистайда гуфтестанд. ана ки представит кунед ки ҳамаи ҳамун инсонҳо власт дошта бошану болои сари ҳама ҳамсинфи ма
باید بگن که بکمی کاره ده، یعنی که بتوننده میگفتن همه مجبور میکنن. او حیات دوره و خونه بود نمیشه، دم 3 تیرزه میشه، دم 2 تیرزه میشه، دم میگه که یا در دیگه ایسمون قلف کده میمونی، مهمون پیمون بیا او در محکم میکنی، ای در هوی میکنی، ای طرف درو برو میکنن. یا تا دیگهش میگه که این ای خونه تا کلانتر ای دو تکه موبایلش گودکو دا جو که یا تاش میگه این ای خونه کمتر مایده، اگر کمی دیگه دروز میشید خلاص یعنی هر یک انسان کو همون دیکتاواتی خیچه کدیسته ده، همون فکری خیچه پروست او قوا ندارن که بکمی کارا گفته مجبور کنن. اگر قوا می داشتن که همین کارا کردن ده، همون کو هم بیچاره را مجبور میکردن که همون خونش دیگر کار کنن. او ببینین یک دیکتاتورای دیگر، یعنی باباش ارکیتکتری خونش است، باباش ارکیتکتری خونش. خونه ای که جوان زندگی میکنه باید با خواهش دل باباش باشه. یعنی باباش گفته اگه که حرف پ کارچی پخرین میسازی زال میشوه، موبایل خونه میشوه، ایس خونه میشوه، این همین موبایلش بگیم که کریدور میشوه، چی میشوه وراندا، پیش محکم میکنی اینجا وراندا میشوه، تای وراندا پدوال میشوه، در اینجا چیز چورای زیادی تا میمونی. یعنی در اینجا ما گفتم برادر همشین ما گفتم صغیره گفتم کار میکن در آسیا، خیلی استوی بسیار پروژه زور دیدگی در آسیا، مثلا گاراژ داره، بگیم فلان چیزو دیگر چیزو نمیشه. صغیره گفتم همه یک پروژه همونجا را بیاری در همینجا خود دا بسازی، همون با امروزی کیفیتی خود گوکی را خود رحمتی بابام، یعنی پیش ای مردانش فوندامنت ریختنش هم پروژه کده ریخته دیوالوش خیزوندگی کمتر که باباش مرده است، برای همون خونه را موندیان، بعد مرده پرده ایسوسو، بعد کرش محکم کرده است. یعنی پروژه زندگی را باباش ببینید که باباش تا کجا دیکتاتور است. نباشه نمیگو که بچه در خونه خودت زندگی میکنی، همین خیلی دلت میکشه بچه هم خیلی بدوزش. من چیکار میکنم یک موزفیدی نمی بله نخت ایمی طرفم نخت میبرم میرم، هیچی موندگی نیست. ما چو میکنم آینده تو زندگی میکردگی جدا من ارکیتکتری کنم. نه باید اینمی خیلی بکنی بچم. انای بچم عقیده ما چی است کلانگوف باید بکنی. آرزوهای بابام باید جامعه عملی پوشه، او بابات خودش جامعه کفن پوشید رفت دیگه آرزوی دوچی میکوادته. نه آرزوی بابام جامعه عملی پوشه، باید نام خیلی محکم کنم زندگی کنم. یعنی بابام میبره میپوسه میروه، ایرا فوندامنتش دا بابام دعا داده بود، ایرا دیوالش خیزوندن دا بابام دعا داده بود، یه همی دعای بابام در همی خونه میسته، دعا میسته. عقیده را ببینه، یعنی در همونجا باید زندگی کنه. تمام. و اینی از دیکتاتورا. یعنی این دیکتاتورای فکری، دیکتاتورای نمیدونم عقلی، دیکتاتورای تربیوی این در ما هست. همه مونده است. همه مون دیکتاتوره. فقط در همون چیزی که ما را زورمون میرسه ما در بالاش بگیم که همون فکر نظر خودمون میدوانیم. دوای نخ زندگی کی نخ گبزه خوره. ساعت خوش معین میکنیم، ساعت خستانش معین میکنیم، ساعت شیشتش معین میکنیم، ساعت توی رویش معین میکنیم. یعنی هر یک تایو باید پد کنترل ما باشه. یا از ما اگر خورتر باشیم کلانده باشه، او ما را کنترل میکنه، ما خورده کنترل میکنیم، خورده از او خورتر کنترل میکنه، از او خورترش کنترل میکنه. اوجه بولو پیشش اوجه گودکدار میشه و گودکاش قد سرسان سرگردان میشه و اوجه تشف میشه در خونه. یعنی اینمی سرکولیت سای دیکتاتورا داریم. میفهمه؟ برای همون این چیز من نمیتونم بگم که هموطنای عزیز این امام علی رحمان دیکتاتور است، ما لولو هستیم، یا که بگیم که برای ما سوال پیدا شود که چی به امام علی دیکتاتور شید. ما اون روز گفتم که خاراکتریستیک امام علی را باید ما بآموزیم.
یعنی ما باید یکی گفتم جامعه شناسی ما باید داشته باشیم. همین خلاص یعنی این نمی جامعه شناسی است که ما باید بشناسیم جامعه‌مون، تربیه جامعه‌مون، رفتار جامعه‌مون، فکررانی جامعه‌مون، میفهمید؟ تفکر جامعه‌مون ما باید بآموزیم که جامعه ما کدام طرز است. چرا این بلا گرفتار میشه ما اومده؟ برای چی؟ برای چی امام علی رحمان مثال گیریم 20 سال پیش این کار نمیکرد؟ برای اینکه 20 سال پیش او اوور نبود در خودش. میفهمی؟ یا نمیدونم فلان سال پیش او باوری نداشت در خودش، قدرت خودش باوری نداشت. امروز چرا این کار اووری نمیکنه؟ برای اینکه او اوج قدرت خودش را باور میکنه. برای همه امام علی رحمان میخواد که امروز باید با خواهش امام علی رحمان خانه باشه، با خواهش امام علی رحمان نمیدونم پروژه باشه، جوانان هم با خواهش امام علی رحمان زندگی کنن. امام علی رحمان در رقص میفوره، باید هم برای رقص کنن. نرمال است چیز. سوال به خودت که اگر تو باشی چیکار میکردی؟ حاضر میگویی که نه ما هیچ کار نمیکردم، ما آدم خوب میشیدم. سوال برای تو آدم خوب باشی، آیا خانوادگی را کدام طرز کنترل میکنی؟ یعنی چه حقا دارن خانوادگی از تو خورده ها؟ یعنی آزاد هستن او یا که آزاد نیستن؟ دختر باشه، بچه باشه، فرزندت باشه، خواهرت باشه، اپت باشه، تا کجا آزاد هستن او؟ میتونن از پیش خودشون آزادانه رفتار کنن؟ نه. خلاص این کلمه را نگو که من در جای امام علی باشم من رحمدل میشم بالای سر مردم ها. من این کار امام علی را تکرار نمیکنم. گفتگی کلمه را استفاده نبر، برای که طبیعت تو یا طبیعت من تو از طبیعت امام علی یگان فرق کننده نیست. در جای امام علی رحمان دیگر کس می بود چی میشید؟ هیچ نمی میشید. این نمی چیز میشید. لوبای انسان اگر بمونه قدرت دا دلشی بمونه، دلشی بدونه که او وری نمیمونه که او خواهش خیچه در بالای سر مردم بگیم که نمو اونم چه خیلی که خواهش در بالای خواهرت جاری میکنی، اونم خیلی جاری میکنی. برای ما طبیعتی ما هستم وطن عزیزم کمی هم باشه یک بگیم که دیکتاتور کی را میتونیم گفت؟ برای شما اگر کمی عبرت باشه و سر این مسئله فکر کنین، بگیم حتی که پدر مادر است کلگیش مثال آوردم، شما میتونین فکر کنین سر این مسئله و خودتون زندگیتون فکر کنین. یعنی چی مناسبت با خواهر دارین، چی مناسبت با اپا دارین، چقدر آزادی او دارن از دست شما، یگان اختیار یگان کار کنن میتونن کرده. مثال توی بروان نمیدونم یا که یه بچه قطعی بخواه شناس شوه گپ زنه بگیم عشق بورزه میتونه این چیزا را کرده. نه اگر نتونه سببش چی است؟ سببش شما دیکتاتور هستیم. ما دیکتاتور هستیم. ما دیکتاتور تولد میشیم، دیکتاتور کلان میشیم و دیکتاتور میمریم. یعنی که دیکتاتور این دیکتاوت کردن فکر خودتا، عقیده خودتا بالای سری مردم ده یا که بالای سری از خود پایان ده، همون خواست خودتا گذرانده. این همیره میگن دیکتاتور هست. اگر خراکتر دیکتاتوری داشته باشین یا که نداشته باشین که من این خراکتر را ندارم، میتونین در زیر کامنت بنویسین که شما ندارین. اما من فکر نکنم که در جامعه ما کدامی که دعوا از مسلمانی میکنه یعنی این خراکتر را نداشته باشه. باقی پدرود تا با درودهای دیگر.